درود بر شما. چطورید بچه‌ها؟ اومدیم با فرست ایمپرشن فیلم مادر، یک کلیشه ای از پرفکت مادر. چطور عشق میتونه دیسکامفورتینگ باشه، عشق میتونه صدمه بزنه، عشق میتونه مخفی کنه، عشق میتونه عجیب و غریب باشه. از پس عشق مادری چه کارهایی برمیاد و holy shit what a movie, what a fucking movie. کارگردان میتونه یه چیزی که انقدر کلیشه است، انقدر تکرار شده رو به شکل‌های مختلفی دوباره بهش زندگی بده و انقدر زیبا. اصلا مشخصه که قایفی رو دوست داشت، ولی اوپنینگ فیلم، اصلا ما اولین تصورمون از این فیلم اگه اشتباه نکنم سینا معرفی کرد اینطوری بود که آقا یه فیلمیه مثلا راجع به مادر، بریم فیلم مادرش هم ببینیم، عشق مادری به کجاها میتونه برسونه مثلا یک چیزی رو. و همون اولین تصورمون اصلا ما این بود که اوکی احتمالاً این پسر مثلا مرتکب قتل میشه و این به خاطر عشق مادرانه این حقیقت رو میدونه ولی بازم کاری نمیکنه، کارهای ترسناکتری میکنه و به چیزهای عجیب و غریبی میرسه. یه تصورای این شکلی داشت. و ببین اصلا اوپنینگ که زد ما اینطوری بودیم که این چرا داره به دوربین نگاه میکنه و میرقصه، چرا اینجوریه، چرا یه جلو دهنش میگیره، جلو چشمش میگیره. و همون اولین برداشتمون این بود که آقا اوکی این داره همون اول دیوار چهارم میشکونه، میگه من به تو مخاطب نگاه میکنم، من میبینم تو داری میبینی ولی باز جلوت میرقصم. یعنی همون اولین برداشتی بود که ما داشتیم. اینطوری بود که اوکی کل قضیه رو درآوردیم، ولی مهم نیست شما چه برداشتی داشته باشید، یه جوری این فیلم بالا پایینتون میکنه، یه جوری هوشتون میکنه که تو هر لحظه حس میکنی همه چی رو داری میبینی ولی هیچی نمیبینی، همه چی مخفیه. شاید اصلا بشه گفت تم فیلم مادر نیست، عشق نیست، مخفی بودنه. مخفی بودنی که از چیز دیگه ای میاد. کارگردان چطور یک چیزی رو مخفی میکنه به بهونه اون کلمه مادری و ما چه برداشتی میکنیم و به چی میرسیم. به شدت فیلم دوست داشتنی، اگه ندید حتما سراغش برید، چون توی این ویدیو یه مقدار اسپویلر خواهیم داشت و راجع به یه سری چیزا میخوام صحبت کنم. مثل همه ویدیوها اگه یادم نره یا ادیتش رو به کسی دیگه ندم، چون چند وقت تو ذهنم هست اینطور بگیرم و حالا ببینم چیکار میتونم بکنم نکنم نمیدونم. اسپویلر خواهم زد، یک صفحه اسپویلر میزنم، بعد به خاطر اینکه حرفام شاخه به شاخه است یا بعد حالا مرتب بشه یا اینکه اونجا که اسپویلر نیست رو گوش بدید. ولی آره به صورت خلاصه آقا سراغ فیلم برید، خیلی دوست داشتنیه. اصلا تصمیم‌های خلاقانه‌ای داره. چرا داره اینجا از این لنز، از این اسپکت رشیو کلا اصلا تو کل فیلم داره استفاده میکنه؟ چرا اینجا کلوزآپ‌ها اینجوریه؟ چطور چشم مثلا توی این فیلم داره دیده میشه؟ چطور با اون پرسپشن تو بازی میکنه؟ what a fucking movie man, what a fucking movie. همونطور که مادر دروغ میگه یک سری جاها به بهونه‌های مختلف یا کلیشه‌ای، یک سری جاها اثر به تو دروغ میگه، چیز متفاوتی انگار داره نشون میده که مثلا اینم حتی به نظرم بحث جالبیه، به خاطر اینکه تنها چیزی که تو فیلم مخفی نیست مادر اتفاقا. یعنی تنها چیزی که داری میبینی مادره، اون عشق مادری دائما تو تصویره و به هیچ وجه مخفی نمیشه یا چند تا نتیجه متفاوت جلو نمیذاره. حتی دوربین آخر فیلم وقتی میخواد مثلا لاک کنه رو مادره نمیتونه، بین بقیه مادرها بلند میشه، گم میشه که چقدر چینیشه. او مای گاد. اصلا نمیدونم الان چی نوشتم چی ننوشتم. یه سری چیزا که همینجوری تو ذهنم بود و گفتم. بریم چند تا چیزی که نوشتم بهشون اشاره کنم، ولی اگه حس کردید تکراری حرفم و اینا در همون چند دقیقه اوله چیزایی که برای فرست ایمپرشن نوشتم حداقل فکر میکنم که چیز تکراری ننوشتم. یعنی تنها جایی که حس میکنم یه نفر از این فیلم خوشش نیاد به خاطر اون کانتنتیه که داره میده و یه سری جا اون دقت و توجهی که میخواد، یعنی که چقدر اتفاق داره میفته، چقدر شلوغه، چقدر خلوته. مثلا یه جا من 2 دقیقه خودم مثلا یه لحظه اومدم ببینم چند دقیقه گذشته، حس کردم مثلا 1-2 ساعت گذشته، نه به شکل بدی، حس کردم اونقدر کانتنت گرفتم چون که 30 دقیقه گذشته. بعد همین الان که 30 دقیقه گذشته من 26 تا مسیر مختلف دارم و مثلا 30 تا ساسپکت دارم، 30 تا مسیر میتونم ببرم. اکتیکش کلا 1 ساعت طول میکشه ولی باز به نظرم نیاز کافیه و یه جوری باید بازی میکنه که تو میگی هولی شیت. اصلا جدای از این که وای سینما، وای از نظر تکنیکالی، وای اینجا این شاتو داره اون شاتو داره، اینا به کنار، حسای پیچیده و میکسد فیلینگ های احمقانه خوبه ولی احمقانه و عجیب و غریبه میداد که تعریف اون حسا از توان من بر نمیاد و یه چیزی که باید خودتون تجربه کنید. یعنی اگه طرف متنفری که طرف تو رو مثلا تون آخرای فیلم عصبیت میکنه، گیجت میکنه، حس میکنه بهت خیانت شده، اگه طرف اینجوری که او مای گاد من I respect I love you، عجب چیزی روایت کردی، اصلا همه چی رو انگار در نظر گرفته. نه تنها دوباره یک اثر اجتماعی یک سری چیزا رو نقد میکنه، دوباره مسائل تجاوز و جنایی و اون سیستم پلیس و این چیزا رو داره. آقا مثلا پلیس آخرش یکی میگیره دیگه، درست؟ آیا اون یکی مساویه با اون 2 تا استادیوم فوتبال هست؟ حالا اگه ترجمه اشتباه نباشه اندازه 2 تا استادیوم فوتبال آدم فلان بسار؟ قطعا نه. اصلا کسی گرفته نشد، انگار هیچی عوض نشد، هیچ فایده‌ای
مادری نداشت. در نهایت اون مادرم بلند شد بین بقیه مادرها، میدونی؟ یعنی هم میتونه زیبا باشه، هم میتونه گیج کننده باشه، هم اصلا جوری به تو نشون میده که یک فلش بکی میخوره تو اینجوری که ویت این حقیقت بود. like what can I trust؟ که اصلا خود کاراکتر میگه دیگه، میگه به هیچ کسی اعتماد نکن، حتی من. don't trust anyone. اصلا چطور میتونی حقیقت رو با اون منیپیولیت کردن تغییر بدی؟ و میگم اصلا تنها چیزی که تو این فیلم مخفی نیست عشق مادریه دیگه. تایتلش هم مادره، یعنی اصلا تو فیلمو میبینی که مادر بچه‌شو داره اون پشت مخفی میکنه، یعنی بچه‌ش هم داره اون پشت مخفی میکنه. تنها چیز رو تصویر فقط این مادر است که به نظرم حتی خود اینم مثلا انگار دارم گول میخورم. خیلی عجیبه. فیلم باز هم چیزهای مختلفی تو لیرهای مختلفی همزمان روایت میشه باهاش. اون تکنیک آن ریلایبل نریتور رو داری تو و نریتور اصلا انگار نمیتونی بهش اعتماد کنی. حالا چطوری شد دیگه سعی میکنم تا اونجا که میشه اسپویلی نگه ندارم، ولی اون کسی که فیلمو دیده کامل متوجه میشه چی دارم میگم. میخوام ببینم کلا زور بزنم ببینم تو فرست ایمپرشن چقدر میتونم هم کم اسپویل کنم، هم یه جوری بگم که اون کسی که فیلمو دیده کامل متوجه بشه من دارم کجا میگم و چه جوری میگم. سینما وقتی ویدیو منم بیاد دوباره ببینید بعد از اینکه فیلمو دیدید معانی حرفم عوض میشه. unreliable narrator goddamn. بعد ما مثال میگیم که آقا مادره مثلا یک جرمی مرتکب میشه، خب آیا مادر یه ویلنه؟ یعنی اصلا طی اون مسیری که طی میشه این مادر متوجه یک سری چیزا میشه که مثلا به صورت سیستماتیک یه مسئله تجاوزی است بین بچه‌ها فلان فلان و همه اینا رو میتونه به پلیس بگه و به هیچ کدومی از اینا اهمیت نمیده، فقط بچه خودش. و قشنگی این فیلم هم به نظرم تو همینه، یعنی جدای از حقیقت و تمام اتفاقایی که میفته نقد هر آنچه که هست، وقتی این فیلمو دو تا آدم متفاوت ببینن نظرشون کاملا متفاوته. یعنی بس فقط راجع به مادر باشه من میگم آقا این ویلنه، این قاتله، این باید تقاصشو پس بده. یه مادر اینو ببینه میگه نه کاملا اوکیه، چرا شیرینه. و این به نظرم یعنی التیمیت اکسپریانسی که شما میتونید با این فیلم داشته باشید اینه که اینو با مادرتون ببینید، یه بار تنها ببینید، یه بار مادرتون ببینید و یه سری سوال هم واسش طرح کنید دیگه. یعنی مثلا اینجا نظر راجع به این کار چیه، اینجا به نظر این کارو کرد. اصلا واقعا فیلماشو دوست دارم، واقعا فیلماشو دوست دارم. مثلا من اینو دیدم اینطوری بودم که خاک بر سر من پاراسایت یه بار دیگه ببینم. من راجع به پاراسایت تو چنلم صحبت کردم و همون موقع که اومده بود دیدم، خب ولی من یه ذره زیادی شخصیش کردم، یعنی یه سری چیزا متوجه نشدم. تجربه من موقع مثلا خودم حالم بد بود، یعنی خودم منتالی روحی روانی فاکت بودم. اینجوریام که منم یه انگلم. کسی که اون ویدیو رو میبینه که متوجه نمیشه، مخاطب من دوست من احتمالاً متوجه میشد، ولی خب حالا کاری ندارم. ببینید چطور من یه سری چیزا رو مخفی میکردم. فورشادوینگ بوده. ولی کلا فورشادوینگ های عجیب و غریب، کمدی درست و حسابی، هیومری که داره من خیلی بهم میچربه، اثر رو اصلا واسم خراب نمیکنه، لذت بخشه. انتظار میکشی ها، میتونی حدس بزنی ممکنه اتفاق بیفته ها، ولی یک جوری چیزا به هم کانکت میشه، یک جوری اتفاقی میفته اصلا تو فریاد میزنی که چطور یه صحنه‌ای که دیدی الان بعد من داد میزنم، من اصلا تو یه داد میزنم که oh my god سینما like to me that's سینما. چطور یک ساعت پیش چیزی که دیدم کانکت میشه جوری که حتی فکرش نمی‌کردم هیچ، و در جا همون لحظه باز بازی چشم، یعنی پیش خودم فکر می‌کنم آها قاتل گرفت ولی قاتل نیست، با چشمای من داره بازی میکنه، با اینکه من چه تصوری دارم چی فکر میکنم بازی میکنه. هر بار که فیلم تمام میشه I have to question myself، اینجوری میشم که چرا انقدر سریع واکنششون دادم like you know. بعد مثلا سر این چیزای کانکت کردنه میگم چون حالا یه موقع‌هایی مثلا یه سری چیز ریزه، چقدر شلوغه، یه سری کجا چقدر وقت میذاره، یه جوری کانکت میکنه که انگار نوستالژیکه. حتی میگم اصلا یه صحنه داشت قفل کردم چه حسی داشته باشم، یعنی بهت نشون میده اونو تق، بعد توی اون اینجوری که what there's no way bro. بعد از اون طرف پسری حالت کمدیک توری داره، بعد انگار ناراحت کننده است. یعنی اصلا انتخاب همین کاراکتر که مثلا حالت دیسابیلیتی داره خودش که اصلا جینیسه و درست هم به نظرم با این قضیه بازی میکنه که چطور مثلا به این میگی احمق یا مثلا بهش میگی نمیتونی آدم بکشیش، برمیخوره میگه نه من میتونم آدم بکشم. بعد تو اینجوری که این آدم دیسابیلیتی نداره، این همون آدم نرمالیه که بینمون داره زندگی میکنه، همینن دیگه، آدم‌ها همینجوریه دیگه. و میگم ما فریم به فریم واسه سعی کردیم رنگ به رنگ دقت کنیم، کسخلمون در میاد اینجوری که او مای گاد قرمز آبی سینما. ولی بازم بازیچه میشدیم، یعنی میگم همون لحظه اول تو اوپنینگ اصل مطلب شاید تقریبا درجا فهمیده بودیم، خب بازم بالا پایینمون میکرد که لذت خیلی خاصی برای من داشت همراه شدن باهاش. و اینکه حالا با بچه‌ها تو دیسکورد میبینیم یه حالت نمیگم سینما ولی نمیدونم اون جمع اون با هم میبینیم خیلی بیشتر خوش میگذره. اینم یه shout out to my friends in Discord god damn. شما اگه دوست داشتید حالا فیلم با هم ببینیم که بیاید دیسکورد، ولی خب اونم خیلی حال میداد کلا. بعد میاد اصلا خیلی چیزا عجیب و غریبی داره از اون بخش تکنیک
تکنیکال اونقدر دیگه بلد نیستم. یک سری جاها برای اینکه یاد بگیرم میرم سراغش، سر این نخواستم سرچ کنم چون ترجیح میدم بعد از اینکه فرست ایمپرشن رکورد کردم سراغ یه سری ویدیو برم. ولی مثلا میگم اون اول ویدیو فکر کنم گفتم دیگه، مثلا چطور اون لنز اسپکت رشیو هر چی که هست، هر کوفتی که هست، همه چی بزرگه، خیلی وایده، انگار مثلا لندسکیپ میخواد نشون بده ولی زوم نمیکنه رو کاراکترها. یه شهر کوچیک چطور پورتری میشه که نه تنها واقعی تره، اون شلوغ و زیاد بودن چیزها تو چشم تره و واسه چشم من انگار بیشتر فضا هست که به چی نگاه میکنه، که ما هم دائما همین بودیم و باز همون قضیه پرسپشنه و تصوری که ما داشتیم و حقیقتی که بهش نزدیک نیستیم. همه چی رو نمیدونیم، فکر میکنیم همه چی رو داریم از یک فضای دورتری میبینیم و چشمون همه چی رو کچ میکنه. باز هم این چیزا مخفیه. الان مثلا همین قضیه چشم، ببین چطور داره با چشم من مخاطب بازی میکنه، یعنی مثلا نزدیک نمیشه با کاراکترها، من اونقدر ارتباط برقرار نمیگیرم، چطور کجا کلوزآپ میذاره، فوکس رو چی باشه، مثلا رو چشم پسر زومه، بعد خاطره که یادش میاد دستش رو یه چششه که احتمالاً مثلا نشون بده نصف قضیه رو باز یادش نمیاد، یا خود مادره چطور یه جا اون صحنه رو داره میبینه و اینجوری که این پسر کشته یه چشش داره میبینه. وای مغزم منفجر. به یه چیزی بگم، اگه اولین بار دارید ویدیو رو میبینید، من اینطوری نیستم که هر فیلمی مثلا اینا رو داشته باشه نظر تکنیکالی ابجکتیولی فلان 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 خب اوکی باید لذت ببرم. خیلی فیلم‌ها هستن که نظر ابجکتیولی بهترن، تکنیکالی اصلا یه چیز بزرگی رو اچیو کردن که هیچ چیز دیگه نتونسته تکرارش کنه، ولی اون لذتی که باید از اون فیلم نبردم. توی اون لیر اول بعد حال بده، بعد از اون دیگه اصلا دلیل رو ولش کن. به من حس خوبی داد. فیلم بده باشه به من حس خوبی داد، خوبه اوکی به این دلایل به من حس خوبی داد. میدونی اون دلیلا رو ما میتونیم متوجه بشیم. من سینما رو دوست دارم که مثلا سعی میکنم این چیزا رو بیشتر پیش رو بگیرم. اینجا از این لنز استفاده کرده، معمولا این لنز به خاطر این استفاده میکنن فلان. هی به مرور بیشتر یاد میگیرم، تجربه فیلمم هی بهتر و بهتر میشه، به نظرم خودم بیشتر لذت میبرم. ولی مثلا فاز اینو نمیگیرم که اینجا کلوزآپ بیشتر از 3 ثانیه بود، تو سینما هیچ وقت کلوزآپ بیشتر از 3 ثانیه نباید بشه. shit the fuck up. حتی فی این فیلم به نظر من انقدر جذابه اینجوری که خود کارگردانم قابل اعتماد و قابل تکیه نیست. یعنی مثل همون پسر دوجونگ اگه اشتباه نکنم اسمشو، که تو اینطوری که آقا این در صادق ترین حالت ممکن که داره حرفشو میزنه بازم نصف قضیه رو یادش نمیاد. بعد مثلا همین چشما که اصلا چطور تو تصویر هستن و اینا یکم نمیدونم، یعنی هر شات بخواد همین باشه قطعا یک سری جا مفهوم خاصی پشتش نیست، استایلیکلی جلو رفتن و قرار نیست مثلا هر جا اون چشم یک چیزی رو مثلا نشون بده این حرفا. ولی وقتی دوباره مثلا به شاتاش نگاه می‌کردم و ببینم چقدر یک سری جاهای یه سری حرفا که داره زده میشه، اون کاراکتر مثلا فقط یه چشش رو تو میتونی ببینی، بعد چشم‌ها مثلا اینجا چه میتونه نقشی میتونن داشته باشن، رنگ‌ها میتونن یه چه نقشی داشته باشن، موزیک چه نقشی میتونه داشته باشه. یه سری از این چیزا رو آدم بیشتر توجه میکنه، یه ذره بیشتر مخشو درگیر میکنه، ممکنه بعضی جا حال بده، بعضی جا آزاردهنده بشه، بخاطر اینکه یه سری جا واقعا نمیدونم، یعنی دقیق نمیدونم که بگم آره سر این چشما حتما این چیزی که میگم هست. ولی خب حداقل حتی اگه به امن نبوده هم انقدر جذاب این قضیه در آورد و انقدر نشسته رو فیلم که جینیسش میده خودش، حداقل اون چیزی که اون حس خوبه رو به من میده. بعد میگم مثلا تو فیلم هیچی حل نمیشه از نظر جرم و اینا، عجیب و غریبه دیگه. یعنی حتی اندینگ و چطور وصل شدنش به اوپنینگ یه حالت اینو برای من داشت که از اول میدونست بچه‌ش قاتله. همون اول فیلم یکی رو کشت برای بچه‌ش و اون مسیر رو دوباره ادامه داد، چه یادش بود چه نبود، و اصلا با رقص شروع و با رقص تموم میشه. پس عجب اثر شادیه ایول. من دوست داشتم، من لذتم بردم و یه مقدار خب مشخصا رو یه سری چیزا که تو تصویر ترند بیشتر منم فوکس کردم. یعنی مثلا میگم یه چیز جالبی هم که داشت برخلاف مموریز آف مردر که تو اصلا از پی او وی پلیسا داری میبینی و اگه خیلی ساده بخوایم بکنیم اون فیلمو بگیم در رابطه با مدارک و اشتباه بودن این چیزاست، ارتباط مساوی اون، حالا سرانجام اون چیزی نیست، چیزها با هم ارتباط داشته باشن و پرونده شکل نمیگیره و تو نمیتونی ثابت کنی نفر مجرم و اینا. اینجا یه بازی دیگه میکنه کارگردان و I'm sorry بونگ جون او I didn't know the game you are playing. تو توی اون اکت اول چیزی که میبینی پلیس این منور به نظر همه حرومزاده میان، یعنی پلیس از این ادوانتیج که این پسر دیسابیلیتی داره استفاده میکنه و در جا پرونده رو میبنده. بعد از اون طرف رفیق این کاراکتر مثلا اینطوری که خب من این چوب گلفو میندازم تو آب بعدن میفروشم، چه بدونم او چوب گلفم خون هست، به پلیس دروغ میگم میندازم تقصیر این آدم رفیقمه، با اینکه بجاش مادر نقش
میشه پلیس میگیره به بهونه حالا مثلا بی‌طاقتیش وکیل و اون سیستم درست کار نمیکنه یا هر چی هست، کل شهر به نظر صادق میاد، خیلی خاکیه. بعد میبینی به صورت اون سازمانی اون پشت یه خلافی داشته رخ میداده و حقیقتی اصلا گفته نمیشده. یعنی همون شهری که به نظر صادق میاد خاکیه، اصلا چه کثافتیه اون، یعنی اون دیگه چه جهنمیه. که خب اون بخش قضیه هم خیلی جذابه که خب مشخصا توی این ویدیو اونقدر روش سوار نشدم چه بدونم از نظر اجتماعی و پلیس بازی و بی‌طاقتی مادر و یه سری چیزای دیگه، ولی به نظرم همینقدر صحبت کافیه. یعنی هنوزم اگه حس میکنید از اونایی هستید که مثلا یه ویدیو میبینید فکر میکنید اثر تجربه کردی، آقا اشتباه نکن، من یه سری چیزا رو نمیتونم تعریف کنم، یعنی نه اینکه نمیخوام اسپویل کنم، یعنی یک سری اثر رو تعریف کردنشون سخت، مثل انجلز اگ که من میتونم بگم 2 + 2 مساوی این، دیدی الگوریتم فلان این مساوی MC2 مثلا، اینجا مفهومش اینه، داره در اصل میگه که چه بدونم خداها ما رو ترک کردن. ایول خودتون برید ببینید، لذت ببرید. بعد از اینکه دیدید اینجا تو کامنت ها منتظرتونم، تو کامنت های یوتیوب باشه، دیسکورد باشه، تلگرام ناشناس باشه، هر چی. اگه که دیدید از قبل نظرتون چیه؟ کجاها شما یه چیز خاصی رو کج کردید، یه چیز خاصی متوجه شدید، مخالفید با نظر من، غلط کردید، اشتباه دارید میکنید، من بخش از حقیقت از شما مخفی کردم، عشق مادرانه داشتم، نخواستم اذیتتون کنم. پسر جان، حالا جدا از شوخی و هم مسخره بازی و همه این چیزا، کلا خوشحالم که این فیلم کلا اصلا یه انرژی هم بهم داد که میخوام راجعش صحبت کنم، با حال کنم راجعش صحبت میکنم، یعنی بگم هیچ اشکالی نداره که من به خودم هیجان بدم و با حس خوب بگم شینما گدام، نه اینکه تو حالت خونسا و نیوترال اینطوری باشم که تو رو خدا منو نذاری اگه از این اثر خوشم اومد یا بدم اومد. به نظر من آدم باید متوجه بشه. shut the fuck up I love this movie. حالا من یه ذره الان خودم انرژتیکم، به همین واسطه الان فکر نکنید که الان 30 تا فرست ایمپرشن دیگه ای که دادم اونا رو دوست نداشتم. ربطی به فیلم نداره که بگم به خاطر اینکه مثلا فیلم چیزه الان خیلی راحت تر دارم چیز کنم. I have to explain. ولی همین چیز دیگه ای نمیمونه. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید. این حرفا کامنتاتون نره. امیدوارم که همیشه چیزایی رو تجربه کنیم. کلا چرخ زندگی جوری به چرخه بذار، از این حرفا سیگار نکشید، مامانتون رو دوست داشته باشید و چیزی باشه که کلا ویدیو حس خوبه بیشتر باشه. چرا که نه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.